امروز جلسه سهامونی روغن برگزار شد و میگفتند که استاد در این مجلس چی مسئله ها اصلا بررسی شد و اعضایان اون چی تصمیم گرفتند. در داخل روزنامه مجلس حسابات دیرکتور گنرالی جمعیت اوید به فعالیت جمعیت در سال 2014 اینچنین انتخاب اعضای شورای ناظران جمعیت، انتخاب اعضای کمیسیون تفتیشاتی، انتخاب اعضای کمیسیون به حسابگیری، خلاصه اودیتوری جمعیت، خلاصه کمیسیون تفتیشاتی، وارد نمودن تغییر لغو به آیین‌نامه جمعیت، زیاد نمودن سرمایه آیین‌نامه جمعیت، اینچنین تصدیق اودیتوری جمعیت برای سال 2015 محکمه گردید، قرار داخل قبول کردند و نتیجه قرارهای قبول گردیده از روی بولتن های آوازی که محترم سهامداران اشتراکچیان آواز دادند از طرف کمیسیون به حسابگیری جمعیت سهامی کشور نیروی برقی آبی روغن در دوام 3 روز طبق طلبات نظامنامه بررسی گردیده حساب کرده می شود، معین کرده می شود نتیجه آوازها و در این اساس پروتکل مجلس عمومی سالانه سهامداران جمعیت در دوام 10 روز با امضا رسانیده می شود. در مورد سرمایه آیین‌نامه روغن حرف زدید، آیا همین سرمایه زیاد کرده شد در سال جاری؟ بله، در دوام سال 2014 باز از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان یک مقدار مبلغ برای تعمیر و برقرارسازی انشاءات نیروی برقی آبی روغن پرداخت کرده شد. وابسته به این ضرورتی زیاد نمودن سرمایه آیین‌نامه جمعیت به میان آمد و امروز در مجلس عمومی چقدر که دیدید سرمایه آیین‌نامه جمعیت با 14 میلیارد سومانی معین و تصدیق گردید. حاضر چند سخن میگفتید که یعنی ساختمان در این نیروگاه چه جریان دارد، یعنی کارهای آمادگی هست تمام یا که ساختمان اساسی شروع شده است؟ طوری که اطلاع گرفتید در مجلس قید گردید که بانک عمومی جهانی تحقیقات‌های اساسنکونی تکنیکی اقتصادی و تاثیر اجتماعی اکولوژی لایحه نیروگاه برقی آبی روغن را جنببست نمود ماه اوت سال 2014 و بهای مثبت داده شد. وابسته به این در نیروگاه در ساختمان نیروگاه با کارهای ساختمانی وسعت تازه بخشیده شد و ساختمان ادامه دارد و در نقشه هست که دو اگریگات اول نیروگاه پیش از همه به کار درآورده شود و برای این همه چاره‌ها از طرف ساختمانچیان نیروگاه برقی روغن دیده شده است.